بسم الله الرحمن الرحیم. ای اکسرسایز از پیش ما، اکسرسایز 6.11 6.10 همه قسم از 6.11 اکسرسایز در چپتر اول که چپتر 1 انونتری از پی دی اف فایل است. اونجا شما ایرا معلوم کرده میتونین از کتاب است. اینجا سوال داده که گفته که به مطابق پیریودیک این سوال را حل کنین. ببینید سوال اول خود در سوال بفهمن که سوال چی گفته. The units of items available for sale during the year were as follow. یعنی در دوران سال یک شرکت این چیزها را به خاطر فروشات آماده است، یعنی شرکت خریداری کرده این چیزها را در گودام آمده. این چیزها که جنوری 1 از مارچ 4 از اگست 7 از نوامبر 15 است. به این تاریخ ها چی که شرکت ترانزکشن ها را انجام داد. جنوری 1 انونتری را گفته از سال گذشته در گودام پیش ما انونتری باقی مانده بود که 42 یونیت بود، هر کدامش $120 تمام شده بود به شرکت و در 4 مارچ شرکت خریداری کرده 58 یونیت را و هر کدامش $130 خریداری کرده. با 7 اگست پرچیز باز خریداری کرده 20 یونیت را خریداری کرده، هر کدامش $136 تمام شده به شرکت و 15 نوامبر باندې بیا شرکت کړي دي خریداری کړي ده او 10 یونیت اخیستی، هر یو په 140 روپۍ باندې یا $140 باندې تمام شوی د شرکت ته ورته. اوس وایي there are 36 unit of the item and physical inventory at December 31. نوامبر نه پس پیش ما آخری ماه که از دسامبر از در آخر تاریخ ماه دسامبر رفتیم در گودام فیزیکی کاونت کردیم، حسابی کردیم که در گودام 36 یونیت باقی مانده بوده اینونتری دیگهش فروخته شده، ولی چیزی که فروخته شده او برای ما اینجا نگفته، او را باید ما خود ما معلوم کنیم. The periodic inventory system is used. periodic inventory system استفاده شده. Determine the inventory cost and cost of merchandise sold by 3 method presenting your answer in the following form. یعنی 3 method را استفاده کنین، FIFO، LIFO، average cost را استفاده کنین و به طریق پایین جدول که جور شده به همین طریق شما چه کنین cost معلوم کنین، merchandise inventory cost و merchandise sold cost، چیزی که فروختیم cost اونا را CGS را هم معلوم کنین به طریق FIFO، به طریق LIFO، به طریق average cost و دیگه مرچندایز انونتری هم معلوم کنین که کاست که چیزهایی که باقی مونده در گودام او را هم معلوم کنین که سر از چه قپول در چیزها در گودام باقی مونده. این دو قسم کاست ها را از ما خواسته، هدفش 3 4 3 5 و 6 از پیش ما در اینجا باید ما معلوم کنیم. میریم این دیتا را برش یک فایل باز میکنیم ما که ورد فایل باید باشه پیش ما. اینجا باز ما در مایکروسافت آفیس مایکروسافت ورد را باز میکنیم و اینجا ببینیم امی دیتا را ما میبریم در اونجا ذکر میکنیم که اول باید اکسرسایز 6.11 از پیش ما که در جنوری 1 است. در جنوری 1 پیش ما انونتری موجود بود یا اینجا با ما مطابق سوال گذاشته که ما اینجا این قسم هم کده میتونیم که پیش ما دیت است، اکتیویتی است، بعد از او پیش ما چی است یونیتس است، باز پر یونیت کاست است یا یونیت کاست است و اینجا پیش ما چی است توتال کاست است. پیش ما این پیش ما تمام چیزها است که به این مطابق ما چی میکنیم حال معلوم میکنیم. جنوری کمی منظم معلوم شوه، منظم پیش ما اینجا در جنوری چی بود انونتری بود، یعنی در گودام چیزها موجود بود. چند دانه بود پیش ما 42 یونیت بود اینجا
ما معلوم کرده میتونیم که اینجا پیش ما در اینوینتری 42 یونیت موجود بود و هر کدامش تمام شده به چقدر تمام شده $120 و شرکت به $120 تمام شده هر کدامش. یعنی پس این که ما مساوی کنیم که یک دانش بیق خریده توتال 42 باید ضرب شود به چی 42 ضرب 120 باید ما ضرب کنیم پیش ما 5040 میه. مجموعه در ماه جنوری 5040 روپه ما چی کرده بودیم خریداری کرده بودیم. بعد از او به تاریخ بعدی که 4 مارچ است مارچ فورد شرکت چی کرده خریداری کرده. اینجا ما اکتیویتی پرچیز خریداری کرده چند یونیت را خریداری کرده شرکت خریداری کرده 58 یونیت را خریداری کرده 58 یونیت را خریداری کرده و هر کدامش تمام شده به شرکت به چقدر به $130 $130 تمام شده به شرکت. 58 را اگر ما ضرب کنیم به 130 58 ضرب 130 پیش ما 7540 میشه. 7540 میشه. این دوم ترانزکشن توتال کردیم ما. ترانزکشن بعدی ببینین پیش ما اگست است. اگست 7 تاریخ بود بخیالیم ما باز چی کردیم ما پرچیز کردیم پرچیز کرده شرکت چند یونیت را پرچیز کرده شرکت خریداری کرده 20 یونیت را 20 یونیت خریداری کرده و هر کدامش $136 تمام شده به شرکت $136. شرکت خریداری کرده او یونیت اخیستی دی هر یوی په $1.8 باندې اخیسته ہے. ټوټل موږ سره څونه راځي موږ 20 ضرب 136 موږ سره راځي $2,220 کېږي. آخری ترانزکشن موږ سره نومبر 15 بیا شرکت پرچیز کړی ده شرکت پرچیز کړی 100 یونیټ خریداری کړی شرکت 30 یونیټ خریداری کړی 30 یونیټ پرچیز and per unit cost is I think 140 140 خریداری کرده یک دانشه. مجموعه پیش ما چقدر میآید مجموعه پیش ما میآید 140 کی خریداری کنه پیش ما مجموعه میآید ببینین سی ضرب 140 میشه 4200 میشه 4200 است پیش. این مجموعه دیتا که مختلف ترانزکشن ها شرکت گفته بود او رو ما انتر کردیم و علاوه از ای ما اینجا ای را هم حسابی کرده میتونیم که توتال یونیت پیش ما چقدر بود.
total units purchased during the year چقدر خریداری کرده اینی را ما معلوم کرده میتونیم اگه این را ما معلوم کنیم پیش ما چی میشه مجموعه توتال یونت پیش ما میاد ببین پیش ما 42 جمع 58 جمع 20 جمع 30 42 58 20 جمع 30 پیش ما 150 یونت را در جریان سال شرکت چی کده مجموعه در گودام آمده که اینا را ما توتال کردیم پیش ما 150 آمد توتال کاست هم ما معلوم کرده میتونیم توتال کاست بخاطر ایوریج کاست که ما معلوم میکنیم باید پیش ما توتال کاست باشه پس در اینجا ما اول معلوم میکنیم بعد از او که ما آسانی شود 5040 جمع 7540 جمع 2720 جمع 4200 5040 جمع 7540 2720 و 4200 مجموعه کردیم 19500 توتال کاست از 19500 روپه ما چی کردیم ما جنس را خریداری کردیم در جریان سال این بود پیش ما دیگر دیتا حالا در سوال در پایین میبینین گفته که 36 unit of atom were remain چی شده 36 یونت remain برای ما داده units remain گفته که چقدر 36 یونت است پیش ما در گودام باقی مانده بود در آخر سال چیزی باید ما معلوم کنیم و چی است پیش ما یونت سولد باید ما معلوم کنیم و فرمولش است total units minus total units purchased minus units remain به این فرموله ما معلوم کرده میتونیم که پیش ما یونت سولد میآید از 150 که ما منفی کنیم 150 که منفی شود 36 مساوی میشه به چی 150 که 36 منفی شود برین 150 منفی کردیم 36 یونت را پیش ما 114 یونت 114 یونت را ما فروختیم حالا فایفو لایفو تمام شما استفاده میکنیم و معلوم میکنیم 114 یونت چه قسم فروخته شده و کدام طریق فروخته شده اول پیش ما فایفو پیریودیک باید باشه فایفو پیریودیک په ذریعہ باندې مونږه معلومه وو څو یونټه مونږه خرڅ کړي او څو مونږه سی جی ایس څونه راغلی ده یونټ سولډ او یونټ ریمین نو اول چې کوم شان مونږه اخیستي دا اول دی دا دوم دی دریم دی ټوټل یو سل څوارلس باید مونږه خرڅ کوو نو اول خو دا لاړل دا مونږه خرڅ کړو فایفو کې بیا دا دا مونږه خرڅ کړل 240 او 58 څو کې مونږ سره صفر سل دانې کې مونږ سره سل او سل 14 به باید مونږه د کم نه خرڅ کوو 14 باید مونږه لدې نه خرڅ کوو نو دلته مونږه څو لیکو 14 په دې نه لاړ سي یو سلو 14 بس مونږ سره اگر ما ایره چی کنیم یعنی قسم کنیم 42 جمع 58 جمع 14 میشه 114 برین 36 از این مجموعه چقدر میآید ما کپی کرده بودیم اینجا پیش ما مجموعه ببینین 14 ضرب 136 پیش ما میآید
1904 1904 زین قبیه. حالا از این ما چی میکنیم؟ معلوم میکنیم که چقدر CGS از به طریق پایپو CGS پیش ما چقدر آمده. CGS پیش ما آمده. این چیزها را اگر ما چی کنیم جمع کنیم، پیش ما CGS 1904 جمع 7540 جمع 5040 پیش ما مجموعه 14484 پیش ما میاد. 14484 84 به طریق چی هست پیش ما؟ CGS است. CGS پیش ما در اینجا اینی قیمت و دیگه پیش ما است که او از cost of goods remain پیش ما چقدر میآید. وی از این ما 14 دانه را بردیم، این خو 30 دانه به جای همونجا باقی مونده و دیگه کی است ما چی کردیم 14 دانه از این فروختیم، در اینجا 6 دانه میمونه. پس اینجا ما چی میکنیم 6 اگر میرم دوباره کاپی کنیم این پیش ما 6 یونت هر کدام میشه 136 مجموعه پیش ما چقدر میشه؟ مجموعه پیش ما میشه 6 ضرب 136 816 پول پیش ما. پس اگر این دوتا رو ما چی کنیم جمع کنیم نگرد پشتش باقی مونده 36 یونت. در اونجا هم گفته ببین یونت ریمین 36 است و اینجا cost of inventory چقدر است؟ inventory از چقدر پول چیزها باقی مونده ما 816 جمع 4200 که جمع کنیم 5016 میه. 5016 از این پول cost of goods remain یا cost of inventory پیش ما این قیمت. این دو ریکوایرمنت از فایفو بود. همین قسم از لایپو هم شما کده میتونین، از average cost هم کده میتونین، به همی روش پیش رفته میتونین. شما پرکتس کنین چه قسم که ما از فایفو از بالا شروع کردیم، شما لایفو از پایین شروع کنین و average cost تمام توتل کاست را جمع کنین دیواید بای توتل یونت، یعنی 19500 تقسیم کنین به 150 از یک یونت ایوریج کاست به شما میاد. بعد از او CGS معلوم کردن ما فروختیم 114 را، همون ایوریج کاست که آمد امرای ضرب کنین پیش ما CGS میاد. باقی چقدر مونده 36 مونده، ایوریج کاست را همون با 36 ضرب کنین کاست آف گود ریمین میمونه. انشالله که فهمیده باشین، پرکتس کنین، بدون پرکتس نمیشه.